واقعا؟ من اصلا تعجب نکردم که این حرفا رو میزنی همزه. میدونستم. در ضمن این حرفا رو از کجا در میاری؟ من با چشمای خودم دیدم سمی. همزه من میتونم قسم بخورم که اینا حتی شبیه حرفای تو هم نیست. معذرت میخوام اما اینا همش حرفای زنموه. درست گفتم مگه نه؟ این چه حرفیه که داری میزنی سمی؟ مگه من چه حرفی میزنم؟ من دارم میبینم که دوستم چطوری یهو تبدیل شده به دشمنم. من کی دشمنت شدم ها؟ سمی، این چهره واقعی کسی زمانی روشن میشه که عصبانی باشه. اون موقع است که خود واقعیشو ظاهر میکنه. به من اعتماد نداری؟ پس از همسایه‌ها برو بپرس. من دشمنت نیستم. فقط اومدم هشدار بدم تا یه وقت پشیمون نشی.